اگر تو هم جزو کسایی هستی که به واسطه آلودگی هوا یا اصلا ماهیت فصل پاییز و زمستون تنگی نفس داری و احساس سنگینی توی قفسه سینه داری، این ویدیو به دردت میخوره. چون به واسطه محتوایی که توی این کتاب برات آماده کردم میخوام یکی از بهترین زمستان و پاییزی های خوشمزه رو بهت معرفی کنم که یکی از کاربریهاش پاکسازی و نرم کردن ریه هایی که خشک شده. اصلا میدونی سرفه هایی که بعضن گاهی اوقات حتی احساس میکنی که ریه هات داره قاچ قاچ میشه و خون حتی میاد، یا تنگی نفس هایی که احساس میکنی دیگه دارم خفه میشم، یعنی قوت نداره ریم باز و بسته بشه، یه طیف زیادیش به علت خشکی ساکن شده و جاری شده بر این ریه است از لحاظ طبعی و مزاجی. چی کار کنیم برطرف شه؟ بریم سراغ این خوراکی جذاب پاییزی که فقط یه شرطی داره که شرطش رو انتهای ویدیو بهتون میگم که چطوری ازش استفاده کنید. احتمالاً از تصویرش دارید میبینید جناب خرمالو. خرمالو یکی از بهترین های پرخاصیت فصل پاییز و زمستونه. اولا اینکه حتما سعی بکنید که خرمالوی ارگانیک و سالم استفاده بکنید. خیلی توی این باغات تولید انبوه نباشه که احتمالاً کود و سمهای خاص یا موضوعات این تیپی بهش زده باشن. هرچی محلی‌تر و خونگی‌تر و دهاتی‌تر با کیفیت‌تر. اما توی این کتاب که بر اساس یکی از منبع‌های اصلی داروشناسی و گیاهشناسی بحث کرده به نام کتاب مخزن الادویه، اینجا گفته که میوه درخت خرمالو نه تنها اون خاصیتی که بهتون گفتم، یعنی لینت میده ریه رو و باز میکنه گرفتگی ها رو، چون میدونید ما انسدادهای ریویمون که منجر به اینجوری تنگی نفس میشه یا حتی سرفه های سنگین میشه، انسداد باید اول نرم بشه و بعد تخلیه بشه. یکی از اون چیزایی که نرم میکنه این گرفتگی ها و سده ها رو خرمالوه، خوردن خرمالو. منتها ترجیحاً زمان مهمی داره برای این اتفاق. اونم اینه که شبا قبل خواب استفاده بشه یه دونه خرمالو، یا صبح اول صبح استفاده بشه اون یه دونه خرمالو که کمک بکنه برای نرم شدن. وسط روز قاطی بقیه خوراکی ها نخورید که اثر درمانیش کاهش پیدا بکنه. اما اینجا گفته شده که مقوی معده است. میوه درخت خرمالو جزو مقویات معده است. علاوه عرض کنم خدمت شما که خاصیتی خود تقریبا میشه گفت اجزای مختلف این گیاه خاصیت‌های مختلفی داره. مثلا گل خرمالو، نمیدونم اگر دیدید یا نه، یه گل سفید به زرد مایل رنگیه که قبل از اینکه خرمالو شکل بگیره این گل به وجود اومده. خود گل درخت خرمالو هم مقوی معده است، هم خوردنش حالا هم جوشوندش مقوی معده است. بعد جالبه که پوست تنه و ریشه درخت خرمالو هم قابض و جمع کننده است. مثلا جوشونده ریشه خرمالو میتونه توی خونریزی ها یه جمع کننده درجه 1 باشه، حالا چه خونریزی های داخلی چه خونریزی های خارجی چه خونریزی های زیاده تو خانم ها. اینا البته باید حتما تحت نظر و توصیه یک طبیب حاذق و مؤمن طب اسلام ایرانی باشه که بشناسه شما رو و بعد بر اساس اون ببینه خرمالو به درد شما میخوره یا نه. من فقط دارم خواص این خوراکی رو میگم که بدونید چقدر قدرتمنده. بعد جالبه تو منابع اومده که این جناب خرمالو برای رفع سکسکه کمک میکنه. احتمالاً اگر مبتلا شدید به سکسکه امتحان کنید جناب خرمالو رو برده یه دونش رو استفاده بکنید، برای رفع سکسکه اثر خوبی داره. سوای از اون موضوع خوردن شیره میوه نرسیده خرمالو ملین بوده و برای رفع فشار خون بالا اثرگذاره. یعنی هم لینت میده شیره میوه نرسیدهش، هم فشار خون بالا رو به تعادل میرسونه. احتمالاً برای پرفشار خونی ها کار آمده. بعد برای خونریزی، برای اورام و ورم ها، برای بواسیر، برای
مشکلات این دستی که اسم بردم نافعه و کمک میکنه. احتمالاً کسانی که این مدل گرفتاری ها رو دارن میتونن از لینت دهی بواسیر و یبوست های این تیپی، از لینت دهی خرمالوی شیرین رسیده استفاده بکنن. میدونید خرمالو اگر گس باشه قابض و جمع کننده است. اگه یبوست و بواسیر و اینجور چیزاست ما نیاز به چیزایی داریم که لینت بده. و چه چیزی لینت میده؟ خرمالو رسیده. چه چیزی جمع میکنه که برای خونریزی ها و اینا هم کمک میکنه؟ خرمالویی که به گسی بیشتر میزنه و جمع کنندگی همین اصلا میخورین هم دیدید دهن رو حتی اگر خیلی گس باشه جمع میکنه. اون خرمالو برای جمع کردن خوبه، اون خرمالوی شیرین برای لینت دادن. بعد جالبه دمنوش گلهای درخت خرمالو حالت تهوع قی و سرفه رو بهبود میبخشه. احتمالا تو فصلی که هنوز گلاش رو درخته میتونید از جوشونده یا حالا دم کردش استفاده بکنید برای حالت تهوع. حالا مثلا تو خانم هایی که باردارن، بستگی به اون البته جنس بارداری و مزاج خانم داره، ازش میتونید استفاده بکنید. از یه سمت و سو دیگه هم برای کسایی که دچار حالا قی و حالت تهوع‌های مرسوم و معمول هستن هم میتونید استفاده بکنید. فقط یادتون باشه باید علت قی و حالت تهوع شناسایی بشه ها، که ببینیم مثلا گاهی اوقات بعضی از قی و حالت تهوع رو نباید جلوشو گرفت. این موضوع بسیار مهمیه و باید اجازه بدید که بدن با حالت قی بریزه بیرون. دیگه چه چیزی به درد میخوره؟ باز دوباره جوشونده همون گلهای و کاسبرگ درخت خرمالو برای سرفه های شدید و برای تنگ نفس و باز دوباره حالت تهوع نافعه. پس یکی از اتفاقات خوبی که خرمالو رقم میزنه مخصوصا برای این فصلی که خود این فصل خیلی ها رو دچار تنگ نفس میکنه، هوا آلوده هم که میشه ضرب در 2 یا حتی ضرب در 10، خرمالو میتونه یک نرم کننده ریه و سینه باشه. از این میتونید استفاده بکنید برای اینکه اون خشکی های ریه رو بشکنه. آستان تحمل شما رو در برابر آلودگی هوا، در برابر خشکی هوا افزایش میده. شما دیرتر از بقیه حداقل ریه‌تون ضعیف میشه و آسیب میبینه. نعمات خدا رو سر جاش استفاده بکنیم، اثرات چقدر فوق‌العاده‌ای داره. حتی برگ درخت خرمالو، برگش هم جوشوندش برای سرفه و تب کمک میکنه. هم از تب میتونید توی تب میتونید ازش استفاده بکنید، هم توی سرفه. و باز دوباره پوست تنه درخت خرمالو هم جوشوندش میتونه برای خونریزی ها اثرات فوق العاده ای داشته باشه، که به شرط اینکه بلد باشیم و موقعی که دچار خونریزی هستیم نترسیم و سیستممون به هم نریزه، میتونه کارآمدی های فوق العاده ای داشته باشه. دیگه اینکه بهتون بگم انواع اقسام مواد تشکیل دهندش رو عرض میکنم، انواع اقسام خاصیت های مختلفی به اسم پروتئین ها و سدیم ها و ویتامین C خوب و به درد بخور در حقیقت داره. اینا دیگه جای خودش اطلاعاتی که شاید توی فضای نت به راحتی میتونید پیدا بکنید، اما این جنس اطلاعاتی که توی این ویدیو دادم شاید تو هر ویدیویی نتونید پیدا بکنید. کلا خرمالو رو دریابید، منتها سعی بکنید حتما به سمت سالم بودنش برید. یعنی خرمالوهایی که تقریبا کوچیک‌تره، نه خیلی این درشتای بی خودی و شیرینه، این میتونه لینت بده. خیلی گس بودنش رو مراعات بکنید که آسیب جدی به حتی ریه‌تون وارد نشه. از اونجایی هم که یه رطوبت تقریبا خوبی داره، سعی بکنید اگه خیلی معده های رطوبی دارید ازش زیاد استفاده نکنید. معده رطوبی یعنی معده‌ای که شب میخوابی آب دهنت میره، معده‌ای که همش احساس میکنی که غذا دیر هضم میشه و خیلی سر دلت میمونه، این احتمالاً رطوبت بالای معده داری یا همش دهنت پر آب دهنه و کف زیاد داره. اینا نشون میده که خب باید مصرف خرمالو تو کم بکنی، خیلی زیاد استفاده نکنی. هر چیزی رو به قاعده، به اندازه و سر جاش استفاده کردن میتونه کمک بکنه برای داشتن یک حال خوب متعادل. اینم از اون نکات خوب و درجه یکی که در مورد خرمالو باید براتون میگفتم. از این جنس ویدیوها توی پستای یوتیوب هم هست، حتما ببینید. متشکرم که چنل منو معرفی میکنید به دوستانتون و سابسکرایب فراموش نشه. ارادتمندم. یا علی مدد.